رج 36 هم تموم شد. بعد از اینکه روی پای کوتاه یه پای کوتاه بافتم، داخل فضای زنجیره یک پای کوتاه بافتم. پای کوتاه اولم که بافته شده بود، روی پای کوتاه اول میام یک بست میزنم. با یه بست وارد فضای 4 زنجیره میشم. همینجا یک زنجیره و یک پایه کوتاه میبافم. اینجا ادامهش چیزی نمیبافم، مستقیما میرم تو فضای 4 زنجیره این دست گلمون. پس اینجا یک پای کوتاه میبافم، 2 تا پای کوتاه نزدیک هم قرار میگیره. حالا شروع میکنم 4 زنجیره، یک پای کوتاه، 4 زنجیره، یک پای کوتاه. ببینید الان روی این قسمت باید 11 تا 4 زنجیره داشته باشیم. پس من تا 4 زنجیره آخر پای کوتاه این قسمتم میبافم، بعد بهتون نشون میدم. خب ببینید دوستای عزیزم، من اینجا 4 زنجیره پای کوتاه رو بافتم. میشمرم ببینم چند تا میشه. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 تا فضای 4 زنجیره ما ایجاد کردیم. درسته؟ بعد از اینکه آخرین پای کوتاه رو توی 4 زنجیره رج قبل زدم، میام داخل فضای 4 زنجیره یک پای کوتاه میزنم. میرسیم به این 3 تا پایه، یک پای کوتاه، یک پای کوتاه. این وسط هم روی زنجیره یک پای کوتاه زده بودیم. بالای این قسمت 4 تا زنجیره میزنم و میرم تو فضای 4 زنجیره. یعنی روی این قسمت 3 تا پای کوتاه بافتی انجام نمیدیم. خب تو این 4 زنجیره گرفتم، تو این 4 زنجیره این دست برگمونم یک پای کوتاه کنارش میزنم و از اینجا دیگه 4 زنجیره پای کوتاهمون رو شروع میکنم. ببینید به این صورت میشه 4 زنجیره پای کوتاه. به همین ترتیب ببخشید رج 37 رو ادامه میدیم تا انتهای رج. خب رج 37 رو هم تا انتها بافتیم. ببینید این پای کوتاه اول رج، یک بست میزنم بهش. روی پای کوتاه بعدی یک بست میزنم، با یه بست دیگه میرم تو فضای 4 زنجیره. همینجا یک زنجیره و یک پایه کوتاه میزنم. توی این رج که رج 38 هستش باید 5 تا زنجیره بزنم تو فضای زنجیره ای پایه کوتاه. 5 تا زنجیره تو فضای زنجیره ای پایه کوتاه. یعنی تمام مسیرمون به همین صورت. اجازه بدید من فقط توضیح بدم. ببینید 5 تا زنجیره پایه کوتاه، 5 تا زنجیره اینجا پایه کوتاه، 5 تا زنجیره پایه کوتاه. ادامه میدیم به این قسمت ها که حتی میرسیم فقط ما تو فضای زنجیره باید پایه کوتاه ببافیم و حد فاصلش هم 5 تاست. اینجا پایه کوتاه، 5 تا زنجیره پایه کوتاه، 5 تا زنجیره پایه کوتاه، 5 تا زنجیره پایه کوتاه. یعنی هیچ فرقی نمیکنه تو مسیرمون چه پایه های دیگه ای رو ببینیم. ما فقط تو فضاهای زنجیره‌ای باید پای کوتاه ببافیم و فاصله هاش هم 5 زنجیره باشه. یعنی کل رج 38 به همین صورت بافته میشه. رج 38 رو تا انتها بافتم، آخرین 5 زنجیره رو زدم، بست میزنم به گندمی پای کوتاه ابتدایی رج. با یه بست دیگه وارد فضای 5 زنجیره میشم. همینجا یک زنجیره میزنم و 2 تا پایه کوتاه. بعد 3 تا زنجیره میزنیم. این پایه 3 زنجیره رو تبدیل به یه پیکوت میکنیم. داخل همین فضا 2 تا پایه کوتاه دیگه میبافم. ببینید الان من توی 5 زنجیره اول پای کوتاه بافتم، این فرمو بافتم. شما 3 بار دیگه باید اینو تکرار بکنیم. پس اجازه بدین من تو این 3 تا فضا هم همین بافت رو انجام بدم
و برگردم تا بافت این قسمت یه مقدار فرق داره بهتون نشون بدم. پس ببینید من تو این قسمت یعنی تو 4 تا از این فرمای 5 زنجیره این بافتی رو که خدمتتون گفتم انجام دادم. 2 تا پای کوتاه، 3 زنجیره زدم، یه پیکوت ساختم، بعد 2 تا پای کوتاه. دوباره توی این 3 تا قسمت هم انجام دادم. برای این قسمت بعدی که یعنی میشه 5 زنجیره پنجم میام اول 2 تا پایه کوتاه میبافم، بعد 3 تا زنجیره میزنم. بذارید این دوربینم درست نشون بده. توی این قسمت دیواره همین پایه کوتاه یک پایه بلند میبافم. به این صورت میشه، یعنی یه طرف 3 زنجیره است، یه طرف پایه بلند. بعد 3 تا زنجیره میزنم، این دیواره رو میگیرم تبدیل به پیکوت میکنم، دوباره 3 تا زنجیره میزنم، همین دیواره رو که گرفته بودم پیکوت و بسته بودم باهاش میگیرم و یک پایه بلند این قسمت میبافم. ببینید یه همچین شکلی ایجاد میشه. بعد میرم توی فضای 5 زنجیره بعدی یک پایه کوتاه میبافم به این شکل، یعنی 2 تا پایه کوتاه این قسمت میبافم. به این صورت میشه. پس ببینید ما این بافت رو روی فضای 5 زنجیره پنجم و فضای 5 زنجیره ششم انجام دادیم. توی 4 تا از فضای 5 زنجیره این بافت رو انجام میدیم. توی فضای 5 زنجیره پنجم 2 تا پایه کوتاه میزنم، 3 تا زنجیره، یک پایه بلند، یک پیکوت 3 زنجیره، 3 تا زنجیره، یک پایه بلند و بعد میام توی فضای زنجیره ششم 2 تا پایه کوتاه میزنم. ببخشید. بعد مستقیما میرم توی این 4 تا فضا که توی این قسمت میام اول 2 تا پایه کوتاه میزنم، 3 تا زنجیره و یه پیکوت 3 زنجیره میسازم. دوباره تو همین فضا 2 تا پایه کوتاه. میرم توی فضای بعدی، بازم مشابه همون 2 تا پایه کوتاه، پیکوت 3 زنجیره و دوباره تو همین فضا 2 تا پایه کوتاه. یعنی ببینید این بافتمون تو قسمت مرکز قرار میگیره. 4 تا این سمت باید باشه، 4 تا این سمت. من این 2 تا رو بافتم، اجازه بدید این 2 تا رو هم ببافم که فیلم خیلی طولانی نشه نشونتون بدم. خب پس ببینید این قسمت کارمون به این شکل شد. 4 تا این سمت، این قسمت بافتی رو که خدمت آموزش دادم تو مرکز قرار داره و 4 تا هم از این بافت این سمت قرار میگیره. خب میرسیم به این قسمت کارمون. نمیدونم چجور باید نشون بدم. ببینید این قسمت آناناسیمون هستش. اینجا این پایه های 5 تاییه که ما اگه خاطرتون باشه پایه وسط علامت گذاری شده بود. خب میرسیم ببینید تو این 2 تا پایه‌ای که میبینید ما باید هر کدوم 3 تا پایه کوتاه ببافیم. من اینجا 3 تا پایه کوتاه میبافم. تو رو این پایه‌ای که علامت گذاری کردیم باید 7 تا پایه سوبل ببافم، تبدیل ذرتی بکنم، بعد دوباره برمیگردم تو این پایه 3 تا پایه کوتاه میبافم. اجازه بدیم ببافیم. 1 پایه کوتاه، 2 و 3. درسته؟ این علامت رو من برمیدارم. 3 تا نخ دور قلاب میندازم. این پایه بود، درسته؟ دور پایه کوتاه رو میگیرم و دورش پایه سوبل میبافم که توی 4 مرحله کور میشه. نمیدونم الان واضح هست فیلم یا نه. 3 تا نخ دور قلاب، دوباره دور همین پایه کوتاه باید پایه سوبل ببافم. من 7 تا باید دورش پایه سوبل ببافم. اجازه بدین 7 تا رو ببافم. الان 2 تا بافتم، 5 تا دیگه ببافم برگردم.
خب ببینید روی این پایه کوتاهی که علامت گذاری کرده بودیم من 7 تا پایه سوبل بافتم. قلابم رو از نخ در میارم، گندمی پایه سوبل اول رو میگیرم و قلاب رو از داخلش رد میکنم. یه ذرتی بزرگ و زیبایی درست شد تو این قسمت. یعنی ببینید دقیقا بالای این آناناسیمون. بعد میام تو همین رج 38 3 تا پایه کوتاه توی 5 زنجیره نزدیکم میزنم. درسته؟ حالا ببینید یه مقدار بافت بزرگ شده، نشون دادنش سخته. ببینید دوباره من باید این سمت 1 2 3 4 تا از این بافت انجام بدم. روی پنجمی و ششمی این بافتی رو که خدمتتون آموزش دادم انجام بدم و روی این 4 تا بعدی یعنی 7 8 9 10 تو این فضاهای 5 زنجیرش باید دوباره این 4 تا بافت رو انجام بدم، یعنی قرینه همین سمت. پس یه اجازه بدیم من فیلم رو دوباره مرور نکنم. از روی همین بافت از ابتدای کار، از همین جا ابتدای کار که از این قسمته، یعنی من اینجا الان باید 2 تا پایه کوتاه ببافم، 3 زنجیره پیکوت 3 زنجیره میسازم و 2 پایه کوتاه. از همین قسمت شما الگو رو ادامه بدید. تو تمام این فضاها بافت به همین شکل هستش. اینم که ذرتی خیلی زیبامونه. رج 38 رو ببافید. برای بست انتهای رج برگردیم. خب بعد از این که آخرین ذرتی رو بافتم 3 تا پایه کوتاه زدم و بست میزنم به پایه کوتاه ابتدای رج و همینجا نخ رو قطع میکنم و در میارم، سرش رو میسوزونم و از پشت نخ رو پنهان میکنم. این ماندالام تموم شد. امیدوارم که بافته باشید و لذت برده باشید. من که خیلی لذت میبرم از بافت ماندالا و البته آموزش به شما عزیزان. امیدوارم که ببافیدش به عنوان ماندالا و رومیزی بتونید ازش استفاده بکنید. خیلی ممنون از این که همراه هم هستید، کانالمون رو حمایت میکنید. در ادامه آموزش من ماندالای بعدی رو که قرار آموزش بدم خدمتتون معرفی میکنم. روزتون خوش. خدا نگهدار.